سلام و عرض ادب خدمت شما تمامی دوستان عزیز و گرامی. دوستان به یکی از فرآیندهای ویندوز دیگه خیلی خوش اومدید. دوستان امروز میخوایم بیایم بهتون بگیم که فعال کردن استوریج سنس رو چجوری ما میتونیم تو تنظیمات ستینگ فعالش بکنیم. خیلی راحته، خیلی کاربردی و خیلی مفید است. شما میتونید با این کار اصلا به صورت اتوماتیک بیاد دیسک رو تمیز نگه داره. پس وقتی ما استوریج سنس رو فعال میکنیم این ابزار چهار میکنه میاد به صورت اتوماتیک همونجوری که گفتم دیسک رو تمیز نگه داره. دوستان نگاه کنید، همونجوری توی اون ویدیو قبلی بهتون گفتم میان از بخش منوی استارت رو بخش ستینگ کلیک میکنید، در منوی سیستم منوی استوریج کلیکش میکنید و توی این قسمت اینجا نمیشه استوریج سنس همونجایی که ما لازمش داریم. خب الان روشن نگاه کنید اتوماتیک free up space delete temporary file and manage locally available cloud contact. من اگر روش کلیک بکنم یه سری از اینا رو به نمایش میده، سری خصوصیت به هم نشون میده که مثلا حتی اینجا شما میتونید بهش تغییر بدید که everyday هر روز، هر هفته، هر ماه یا کلا اصلا کار انجام داده که دوستان معمولا رو دیفالت باید باشه. گفته که delete file in my image results که همون سطح آخرش 30 روز باشه، 14 روز، یه روز never باشه و 60 روز که معمولا دوستان روی کلا دیفالت هم 30 روزه. شما دوستان این رو اصلا تغییرش ندید برای گوشی که اگه به گوشیتون مثلا گوشیتون به سیستم وصل میکنید اینجا اصلا بزرگتون چیزه حذف میکنه. دوستان یک چیز پروفشنال داریم که مال ازم بزرگتون مال اندرایور یا همون فاز ابریه که never یعنی همیشه، یه روز، 14 روز، 30 روز یا 60 روز. دوستان اینو میتونید روشن بکنید. اگه من اینو خاموش بکنم میدید تمام قابلیت دیگه برای من خاموش میشه دیگه من نمیتونم تغییرات انجام بدم. خب این باعث میشه که چی اتفاق بیفته؟ بیاید به طور اتوماتیک دیسکمون رو تمیز نگه داره یا همون هاردمون رو به صورت کلا تمیز نگه داره. من اگه اینو خاموشش بکنم من هرچی کاری انجام بدم، چیزی دانلود کنم یا عکس بگیرم یا برنامه رو دیلیت کنم دیگه میمونه و درایو سی من همیشه تا آخر پر میمونه. برای همین میگه اتوماتیک یوزر کانکت کلان اپ، یعنی که به صورت اتوماتیک خودش میاد اون کار رو برای من انجام میده، به صورت خودکار خودش تمیز میکنه. میگه ران استوریج سنس دیگه که همیشه ران بشه. میتونید دوستان میگم دیگه این چه قابلیته زمانی که دوستان این اگه من روی هر روز اگر قرارش بدم به میگه نگاه کنید من این رو هر روز قرارش دادم گفته 8 و 28 گیگابایت که ساتردی گفته 31 2026 ساعت 11:31 AM یعنی صبح. چه اتفاق افتاده؟ زور حذف شده. من روی ویک بذارم بازم همینجور روی مانث بذارم یا ماها هیچی اگر رو غیر فعالش بکنم دیگه کاری دیگه نداره، به صورت ران انجام میشه. میگه تو ساعت 11:31 صبح این ران میشه. اگه من روی این رو بذارم این دیفالت خب گفتیم خودش during love free disk space بزنه و انجام بده. دیلیت فایلش هم بیاد میتونه 60 روزه انجام بده، 30 روزه، 14 روزه، یه روزه یا همیشه بیاد اینو فایل رو هی دیلیت کنه که دوستان مثلا بهم پیشنهاد نمیده اینو بذار 30 روزه کنم شبایی میگه never خورد همون نمازه ببخشون never بود دیفالت بود و مثل اینکه دوستان از این رو دستکاری نکنید که خراب بشه. دوستان یک گزینه داره ران استوریج سنس نه یعنی چی؟ میگه همین الان استوریج سنس رو ران کن که من روش کلیک بکنم میدید این منتظر میشیم که داره کار میکنه. من اشتباه زدم اجازه بدید کام به هم ریخت. نه
خوشبختانه هیچ اتفاقی نیفتاد که اینم تو ویدیو قبلی بهتون توضیح دادم. قسمت این رو روشن کنید، خودش به صورت خودکار کاراش رو انجام میده که اصلا دوستان تغییراتی روی اینا اعمالش نکنید. خب دوستان اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک، سابسکرایب، کانال ویندوز ویزایدر رو قاطی کردم، کانال ویندوز رو حتما سابسکرایب کنید، نوتیفیکیشن رو حتما فعال بکنید، نظرتون برای کامنت با من اشتراک بگذارید، من پاسخگو نظرات شما خواهم بود. خیلی مخلصیم، تا ترفند بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خدا نگهدارتون.